رودکی سمرقندی. ابو عبدالله جعفر ابن محمد، شاعر قرن چهارم هجری قمری یا سده دهم میلادی را آدم الشعرا، استاد شاعران و مقدم شاعران عجم خوانده‌اند. حدس می‌زنند که او در میان سده سوم چشم به جهان گشوده است. زادگاه او قریه در رودکی سمرقند بود و قولی است که به سبب انتساب او به رودک او را رودکی گویند. اوفی در لباب الالباب گفته است که او به حدی ذکی و تیزفهم بود که در 8 سالگی قرآن را به تمام حفظ کرد و قرائت بیاموخت و شعر گفتن گرفت و معانی دقیق می گفت، چنان که خلق بر وی اقبال نمودند و رغبت او زیادت شد و او را آفریدگار تعالی آواز خوش و صوتی دلکش داده بود و سبب آواز در مطربی افتاده بود. و امیر نصر ابن احمد سامانی که امیر خراسان بود، او را به قربت حضرت خود مخصوص گردانید و کارش بالا گرفت. اوفی نوشته است که رودکی از مادر نابینا به دنیا آمده بود. شاعران هم عصر او بر نابینایی او اشاراتی دارند. دقیقی بلخی و ناصر خسرو بلخی او را شاعر تیره چشم روشنبین یاد کرده اند. شاعران هم عصر او و پس از او شعرش را عجز گذاشته و ستوده اند. ابوالحسن شهید بلخی سخن رودکی را تلوی نوبی خوانده و نظامی عروضی رودکی را صاحب قران شاعری خوانده است. و عنصری با همه استادی و قصور خود در غزل سرایی نسبت به رودکی اعتراف کرده و گفته است: غزل رودکی وار نیکو بود، غزلهای من رودکی وار نیست. و حال نمونه های از شعر رودکی: نخست در ناپایداری دنیا و گذرا بودن جهان و زندگی، دردی دردناک که همواره با انسان بوده و خواهد بود، و سفارش رودکی برای روبرو شدن با این دردی بی درمان جاودان انسان. شاد زیبا سیاه چشمان شاد، که جهان نیست جز فسانه و باد. زآمده تنگ دل نباید بود، و از گذشته نکرد باید یاد. من و آن جعد موی غایه بوی، من و آن ماه روی و حور نژاد. نیک بخت آن کسی که داد و بخورد، شور بخت آن که او نخورد و نداد. باد و ابر است این جهان و فسوس، باده پیش آر هرچه باد آباد. روی به محراب نهادن چه سود، دل به بخارا و بتان طراز. ای ضد ما وسوسه عاشقی، از تو پذیرد نپذیرد نماز. زمانه پند آزادوار داد مرا، زمانه را چو نکو بنگری همش پند است. و روز نیک کسان گفت تا تو غم نخوری، بسا کسا که به روزی تو
آرزومند است. زندگانی چه کوته و چه دراز، نه به آخر بمرد باید باز. هم به چنبر گذار خواهد بود، این رسن را اگرچه هست دراز. خواه اندر عنا به شدت زی، خواه اندر امان به نعمت و ناز. خواه اندکتر از جهان بپذیر، خواه از ری بگیر تا به طراز. این همه باد و بود تو خواب است، خواب را حکم نی مگر به مجاز. این همه روز مرگ یکسانند، نشناسی ز یکدیگرشان باز. شاعر رودکی. دکلماتور محمد رضا زهین.